سلام عرض میکنم خدمت بینندگان عزیز. برنامه هندیمن رو تماشا میکنید. تو برنامه امروز میخوایم با هم دیگه مینیفرزمون رو تبدیل کنیم به اره گردبر. در برنامه امروز بین کار صحبتی نمی کنم و فقط با هم کار رو انجام میدیم. اما قبل اینکه کار رو شروع کنیم ازتون خواهش میکنم که کانال پرشین هندیمن رو دنبال کنید و علامت زنگم بزنید. لطفا تا آخر برنامه با من همراه باشید. انتهای پیچمون یه مقدار قطرش زیاده و جا نمیشه، به همین خاطر میخوایم قطرش رو کم کنیم. انتهای پیچمون رو یه خط میندازیم که راحت بتونیم با پیچ کشتی ببندیمش.
بریم برای کار رنگ‌آمیزی. دوستان گرامی، میریم که کارو با هم مونتاژ بکنیم. تا برنامه آینده، خدا نگهدار.